اگر تو رفت یا چه کار کردیم که در باره بود رفت آنجا هم یه در صبح شما بخیر. سلام. سلامت باشید. سلام علیکم. سلام علیکم. احوال شما؟ مرحبا، حالت خوبه؟ صبح شما بخیر. خسته نباشین. خدا قوت. به به چه بز خوشگلی هم هست. ماشاءالله. ماشاءالله ماشاءالله. برکت باشه. خوبه؟ برکت باشه. سلامت. چیکار میکنین؟ گوسفند از میدم. اروپه. گوسفند اینا رو در نمی‌کنی، همینجا نگه می‌داری داره؟ میتونم نگار می‌دارم. آره اینجا نگه می‌داری. سرده درسته؟ به خاطر سرما؟ بله بله بله. نه سرمانی پا درد میکنه. نمیتونید برن. معدنی بودی یا؟ آش خانم خوبین؟ حال شما خوبه انشالله؟ سلامت باشید. زنده باشید. همیشه تو این روستا زندگی میکردین شما؟ بله من هر روزی که دنیا اومدم بفهمید. دور شدیم همینجا رفتیم. اینجا اسمش چیه؟ اینجا دو قله. دو قله. بله. اسم روستا دو قله ها؟ اینجا اسمش دو قله بله. آره بعد مردم اینجا بیشتر چیکار میکنن؟ اینجا کشاورزی میکنن، کارگری میکنن، بنده‌ای میکنن. به شما عرض کنم که هر کاری پیش بیاد میکنن. بسیار. ولی اکثرشون کشاورزی ان. اینا حاجی جان شما بهش میگین کنده؟ این بیکند ما میگیم. بیکن میگی شما. ما میگیم بیکن. همون کنده. زمستونا گوسفند نگه می‌داری درسته؟ گوسفند میکنی. حالا یعنی 60 70 گوسفند داشتم. تو دل زمینو میکنین و که گرم باشه برای گوسفند. تو دل اول زمین. زمستون گرمه. مثلا این توشون میکردن 2 تا ست گاو داشتم. به به. آمین. انشالله که بازم میاد. حالا پیر شدم پام درد میکنه. نه بابا ماشاءالله جوونی بابا کجا پیر شدی جای بابا. بابا من هست بالاخره که حالا نمیتونم. انشالله که سلامت باشی. دست آشخانم باید بگیری یا آشخانم کمک کن بهش. بفهمید. پدر بزرگ بفهمید کجا راحتین بشینین؟ اینجا پلم بشینید. بفرم شما نه من رو بلتون میشنم. خیلی خوش آمده. قربون شما بفهمید. روزی که دنیا اومدیم الان تو افتاده امرو که میتونی قدر رو جام بخزی همینجایی. بله الهی دورتون بگردم من انشالله که سلامت باشید. سلامت باشید زنده باشید. انشالله که خدا عمر با عزت بده به شما. سلامت باشید شما با همچنین. با حاج آقا چجوری آشنا شدی؟ حاج آقا دیگه مثلا تو دیونوری بودن دیگه که پدرشون میمدن و میرفتن. دیونوری بودن؟ زراشک. آها. از زراشک مثلا اومدن من کجا بودن؟ تک باقستون مادر پدرم
که این اینجا عکسشون بله خدا رحمتشون کنه. اونجا بودن دیگه. اونجا اومدیم اینجا. بله. شما اون موقع برای ازدواج پدر مادرها معرفی میکردن آره؟ بله. پدر مادرها معرفی میکردن. بله بله. بعد دیگه آشنا شدین و عروسی کردین و بله. اومدین سر خونه زندگی. بله بله. چند تا بچه دارین؟ بچه 7 تا. 7 تا ماشاءالله ماشاءالله. 5 تا دخترن 2 تا پسر. 5 تا دختر 2 تا پسر. 2 تا پسر. آره بچه همه تو شهرن دیگه آره؟ نه خیلی بچه هم بابادن. 2 تاشون عباس آقا که یزد کرج حسین مونا اینه دیگه شون یا دختر من یزده باقیشون پیش من. آجا شما چی آشخانه میخواستی یا نه؟ ما وقتی که من دیگه از دراش دیگه راینیه اینو میخواستم باش دیگه میمدیم و میرفتیم و یه نگاهی میکردی یا؟ نگاهی میکردیم. بله دیگه وقتی که ازدواج کردیم اومده پیش همو دیگه اومده اینجا یه میلک پدر زنم بود یه چیزی خودم خریدم. بله. اومدم این دیگه زندگی میکنه دیگه خورده میرفتم بندایی یه خورده کشاورزی میکردم یه خورده 5-6 گوسفند داشتم گوسفند رو میبردم گاو داشتم سالی نبودم 400 کیلو 500 کیلو بادوم تهیه میکردیم. به به. کشاورزی میکردیم گردو داشتیم زردالو داشتیم. حاجی آقا انگار قدیم انگار برکت بیشتر بود قدیم. میگم قدیما برکت بیشتر بود. بله بله خیلی برکت بهتر. برکت اصلا قدیم بارون زیاد میاد برکت زیاد بود چیز ارزون بود حالا چیز گرون شده. بله. آب نیست اینا کم شده الان بادوم 3 سال 4 سال بادوم باید در دکون بخریم. کم میزنه آفت میزنه. یعنی شمایی که تولید کننده بودید الان باید بریم بخریم. میگم شمایی که تولید کننده بودید الان باید بریم بخریم. تولید کننده باید بریم بخریم. خب حاج آقا بس گفتین که تو ده بغلی بود باش آشنا شدین. حاج آقا بد اخلاقی نمیکرد؟ بله. حاج آقا بد اخلاقی نمیکرد میگم؟ با وقتی نه پوری بعد نبود. نه معلومه همدیگه رو دوست داشتین. بله دیگه. آفرین آفرین آفرین. بله. بله. ما الان دیدیم زعفرون هم داره اینجا درسته؟ زعفرون داریم یه خورده سیخ رو خوردن آب کم شده. آها. ولی قدر خوردنی داریم ولی چیزی به درد بازار نمیخوره. آها. ولی جالب اینجا زعفرون میاد خیلی جالب بود. میگم جالب اینجا زعفرون میکارن. اینجا خیلی برمی داشتن. حالا میگم خیلی برمی داشتن. حالا من آب نیست خوشسالی شده اصلا نیه. اینجا زعفرون میبینید که الان تقریبا آخراشه. دو قله کجاست آقای؟ دو قله یکی از شهرستان‌های یکی از روستاهای شهرستان بهاباد استان یزد. در استان یزد. بله اینجا همینجوری که ملاحظه میکنید الان دیگه امروز که 29 آبانه تقریبا آخرشه. زعفرانمون دیگه چیده شده الان همینجوری که ملاحظه میکنید یعنی قابل برداشته. بله برداشت شده دیگه آخرشه برداشت شده. کیفیت زعفران اینجا از نظر مرغوبیتش حرف اول میزنه. خب چه چیزایی مثلا چه مزیتایی داره؟ مزایاش که عطر و طعمش خیلی عالیه، خواصش خیلی عالیه، بدون کوچکترین آلودگی. ببینید اینجا اصلا دور از معدن، دور از کارخونه، دور از هر گونه آلودگی. حالا در کنار زعفران محصولات دیگری ما داریم. اینجا چی میکارن دیگه؟ اینجا زردالوش خیلی معروفه، زردالو قیسیش. بله. بادومش معروفه، گردوش، آلبالو، گیلاس، به بس سفیجات هم همه چی میکنه. همونجوری که اگر ملاحظه کنید اینجا دیگه آخرش کدو، بادنجون، ازم به حضورتون گوجه، میوه نیست که اینجا کاشت نشه. اینجا یه منطقه است که با اینکه دل کبیره برای خیلی ها باور نمیکنن تو این دل کبیر، تو این سرزمین چنین آب و هوایی، چنین فضایی وجود داشته باشه. بسیار.
اینو بهش غذا بهش میگن گردو پیاز. گردو پیاز. یعنی الان پیازو کشک گوسفندی با گردو با هم مخلوط میکنیم. بعد اما این با کله جوش چه فرقی میکنه؟ کله جوش خب کشک دیگه چیز دیگه. این فرقش اینه که اون آب داره، این آب دیگه نه خشکه. خشکه خشکه. چون کله جوش هم در واقع از این متریال استفاده میشه. آلک اون این بعد صبحونه است. اون کله جوش معمولا برای ظهر مثلا. برای ظهر و برای صبحونه این قدیمی اینجا رسم گردو پیاز اینجا معروف بود. خب بعد الان پیازو با ما اول اینجا پیازی میکوبیم، بعد کشکی میکوبیم. کشکی که الان اینجا نگاه کنید این کشکشه از زنبوزه. بعد از زنبوزه اینم گردوش. سه تا رو با هم مخلوط میکنیم. تو خوب هم میکوبیم میشه یه صبحونه کامل. یه صبحونه‌ای که یعنی واقعا از نظر همه چی تکمیله. پیازش برای خب مفیده. کشکش هم که بله نه دیگه حرف مادر رو باید گوش کنید دیگه. آیه قربونت برم، مادر دستور میده باید بگین چشم. بله گوش میکنم. بچه‌ها همشون خوبه. خدا حفظشون کنه. همشون خوبه. ماشاءالله. اینجا پدر مادر من با همین کشاورزی کم 9 تا بچه را بله از خونه بیرون کردن. 7 تا. برکت داشت آقا. بله همه سر سامون گرفتم. برکت که باشه همه چی هست. لذت و پول زیادی نیست. و آقا دیگه این هیچ چیز دیگه نداره که گردو پیاز و کشک. نه بعد کشک همینطوری خوش شده. بله کشک خوش شده. کشک خوش شده نه. آره بله. کلی محصول برای شهر میرفت. تخم مرغ، ماست، پنیر، کره، روغن گوسفند. خب الان یه مقدار خوش‌سالیه یه مقدار، ولی الان از شهر میاد روست. الان برای ما که مثلا پدر مادر که تعدادشون کمه محصول خودشون رو برداشت میکنن. گوشتشون خودشون تولید میکنن. الان مرغی که دارن، تخم مرغی دارن. بله. همه اینا هست. حالا گریه نکن عباس آقا. اشک نریز. زندگی روستایی به خدا حیف روستا هست. حیف روستا هست که مردم قدرش نمیدونن. حاجا بفهمید سر سفره. به این نوع محلیام که همینجا میپزن. بله این نوع محلی. به این نوع شما چی میگید؟ نون تنوری. بله نون تنوری. توی روستای دوقله خدمت عباس آقا و پدر مادر عزیزشون و آقای هاشمی از دوستان ما در بهاباد یزد. این هم صبحونه کاملا ارگانیک. خداحافظ شما. در روستای ما خیلی خوش آمده. باید موهای حاج آقا رو باید شونه میکردی. یه دستی باید میکشیدی. نگاه کن موهاش به هم ریخته است. یه دستی بکش. مادر دست بزن. آره. خدا سلامتی بده به شما. سلامت باشید. سلامت باشین ان شاءالله. خب اینم درخت بنه است که تو این فصل گل میده، اینطوری که دوستان گفتن. بعد این توش یه مغز سبزی از پست وحشی.
سلام، اینجا روستای همیجانه، یکی از روستاهای پر جمعیت بهاباد و بزرگ که خالی از سکنه نشده و یه مسئله مهمیه. چند سال مردم اینجا رو در آزار و اذیت میکنه. این کوسیاست که معدن آهنه و یکی از تنها کسانی که جلوه این آقایی که میخواد بیاد اونجا اون هولدینگ رو گرفتن آقای طاهری هستن، آقای حسین طاهری. آقای طاهری. من بهشون میگم مرد آهنی. حالا آقای طاهری بقیهش خودتون صحبت کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. این جانب حسین طاهری بودم، ساکن همیجان هستم. این 15 سال ما رو اذیت میکنن، به اذیت آزار دادگاه و به این برمونور یزد و خود نه کی اذیت میکنه؟ میخواد چیکار کنه؟ میخواد که این برداری کنه. اینا خب میدونی که مردم بی سکنه میشن، جایی ندارن برن. معدن آهنه، درسته؟ بله، میخواد معدن. این کور رو ورداره که به معدن برسه. برسه به معدنش. این 15 سال دارن اذیت اگه این میکنن. کارو بکنه چه مشکلی برای روستا پیش میاد؟ مشکل آب هست. 35 تا روستا هست که سکنه میشن، از اینجا باید برن. ما خودمون الان اینجا هزینه کردیم، اینجا موندیم تو روستا که اینجا بمونه این روستا و کارهایی که 8 چشم از زیر همین کوه گیاهی بیابونی. و کیه این آقا این کار میخواد این کار انجام بده؟ اسمش چیه؟ سید حسینی. آقای حسینی برداره، درسته؟ بله. نه ببینین این هولدینگ آریا جنوبه، مال آقای منصور نجمی نیاز. بله. ولی نمایندهش آقای سید رضا حسینیه تو بهاباد. بله. بعد ببینین اگه اینجا رو بردارن، چون کامل اینجا دیگه بسته میشه، بعد میخوان به اصطلاح اون چیزی که آهن نداره این دره رو پر میکنه، خالی از سکنه میشه و اینکه کوه بارش ما از بین میره. یعنی قنات بهاباد که الان دبی 50 لیتر در ثانیه داره کاملا از بین میره. تمام روستا هم تحت تاثیر قرار میده. روستای به این قشنگی. آره. همش از بین میره دیگه. بعدم گفتن به ما هی پرونده برای ما درست کردن، 15 میلیارد پول اما بسونن که سر خودی ما چه کار کردیم، کجا جانبی داریم بریم. اگر این درسته کار قانونیه، این کار قانونیه. این همه از معدن جایی گفتن از سمت برداری کنن که مشکلی هم نداشته باشه. حالا تو روستا این الان محیط زیست، این تو کوه گوسفند بخش بیابون هستن و کلاغایی که خودش اومدن یزد دیدن که اینا رو دیگه اشکار نمیشه بکنی. الان آقای هاشمی یعنی محیط زیست و منابع طبیعی با ایشون کنار اومدن؟ نه ببینید هیچ کدوم از درخواستا و اون مجوزه که ایشون داره از یزد نگرفته، از بهاباد نگرفته، مستقیم از وزارتخانه تهران گرفته. یعنی اینکه پارتی داشته و اومده. قوی بوده. یه زنی حساب کنه تو بهاباد اومده 800 هکتار صف بره معدن میده، سر خودی بوده. اون کسی هم که اومده اینجا سر خودی کار کرده، شبانه وسیله برده رو تل که ببینین اینا شبانه میوردن. ایشون میگن یعنی که شاید خود نجمی نیا مبادرت زیاد به انجام این کار نداشته باشه، ولی یه عده‌ای هستن که ترغیبش میکنن به خاطر منفعتی که اینجا براشون داره و قبلش مثلا اینجا را ساعتی 20 میلیون 10 میلیون فروش میرفت، ولی الان صحبت الان 10 میلیارد 100 میلیارد یه پولای اینطوری و براشون منفعت داره. خودمون اینو پخش میکنیم ان شاءالله که اتفاقای خوب برای شما بیفته. دستشون در نکنه. کارگروه اومدن دستشون در نکنه. این کارگروه دانشگاه یزد میگن سنگر اون پشت گدار بوده، امهر میخواستن بیا، امهر نگذاشتیم. دور اومدن تو دیوم وارد شن، شبانه وارد شن و حساب کنید که کشاورزی ما هنو بر بالایه. اون بن تنگله کشاورزی. منظورش اینه که کشاورزی ما از اینجا به بالاست بیشترش. جانوری هم دارن؟ بله. همه چی اینجا هست. خدا قوت، خسته نباشید. سلامت باشید. قربان شما. دست شما درد نکنه. فرمایید. چایی. دست شما درد نکنه آقای طاهری. تو این طبیعت و ولی حالا الان خونه سازی در این بالا ساخته میشه. اسماعیلی. زن کیه؟ بعد میخوام بیان برای زندگی روستایی و نه بیان اونجا یه فیلمی بگیریم. خدا قوت، خسته نباشید.
سلامت باشی. حال شما خوبه؟ سلامت باشی. یالا. اینا زعفرونه دیگه آره؟ بله. زعفرون خوبی هم اومده. بهار نیه. سال قگول داشته، سال دیگه نداشت. نه بچین. بگه تو علف ایروه اوروه. بس دیگه. کدوم؟ نگاد نه کمانا اون چی کتش کم داشوه دست جو هنو کجا برید ببینیم این معدن میگفتن قدیم معدن توتیا هسته. توتیا همون که سورمه میشه درسته؟ بله این سنگش همینجا میپختن. حالا من چه بریم ببینیم موادی داشته. معدن توتیا در واقع همون سورمه است که برای چشم و این آب برای چشم استفاده میشه. حالا درسته الان خانم‌ها بیشتر استفاده میکنن ولی کلا برای چشم منفعت داره. اینجا معدن توتیا داریم آقای طاهری میگه این روستا. از اینجا توتیا استخراج میکردن. بله اینجا همینجا میپختن. از همینجا در میوردن همینجا میپختن. این بالا میپختن سنگاشو اینجا ریختن. الان چیزی پیدا میشه سنگ توتیا؟ اینا بین ادای مهندس چه سنگینی هست زباله که پختن. حالا چه آهن بوده چه خیلی سنگینی آهن کن داشته. اینا قالبشان خود دادم تو. حالا اونجا میمدن یه صحبت های دیگه هم بوده این تو کار اینجا. چه صحبت هایی؟ اینجا عرض کنم که قدیم کارگه میپیچیدن اینجا. چی میپیچیدن؟ این به قول خودمون کار واپی. وسیله کار واپی کار بافی. پارچه بافی و اینا. اینجا میمدن تو این محبته پارچه همین چرخی بود. بله. میتونندن به قول خودمون. بله. میتونیدن بره کار واپی خودشون از همینجا استفاده میکردن. آبتو بوده. بله. جای خوبی هم بوده. 3-4 تا زن میمدن کمک هم. این توی این پزا چیزی استفاده بوده دیگه. سنگش میگم توتیان دیگه نمیدونی حالا این چی بوده معلوم نیست که چطور با کله میکندن با اسباب دیگه ملحله مش میکردن سولاخاری کندن. آره. اینا دود میکردن تو سیاه دود میکردن اینجا بله، سیاه. اینجا آشپزی هم آتش. میکردن دیگه اینجا. بله حتی که علف میریزن توش مردم بره دامش گوسفند. پس اینجا معدن توتیا بود. معدن توتیان بوده این معدن. بله. که آثارش اینم دهنشه که خیلی بزرگه. الان 8 متر الان هست دهنش. اینا سخت کندن. اینا که باشه نگاه من الان این الان سنگ توتیا سره؟ بله این سنگ میگفتن توتی ها اینجا. بعد میبرن فراوریش میکنن دیگه درسته؟ بله این دیگه حالا هر چی برای بوده نون پختن آهن و بوده اینا؟ یا قاتیش. آره. همینجا با هیزم پخت باز میکردن. پخت میکردن تا پخت سرمه میکردن تا آبش میگرفتن. بله. اینجا جایی بوده که قالب گذاریش اینجا بوده. یعنی پیش از اسلام قالب گیریش اینجا بوده. بله اینجا قالب گیری میکردن. بسیار عالی. الان دیگه این کارو نمیکنن دیگه نه اینا دیگه حالا کارخونه‌ای مردم شده دیگه ندارن نون بخورن حالا بیان این کارو بکنن. اینجا فقط مشکل شب میرم بعضی ها بهابادن بعضی میان اینجا هم.
آقای طاهری الان کجا میریم؟ دارم میره قسمت آسیا. آسیاب هم دارید اینجا؟ بله آسیاب آبی و روستای همیجان. میراث آسیابه فرهنگی. الان کار میکنه یا نه؟ کار اگر آب بیاد بارندگی کنه بله کار میکنه. آب بله. باشه کار میکنه. بله. بریم ببینیم همینو. بله بیاد بریم. به به چقدر کوچه باغایی زیبا. از این مواد قالب گیری میکردم به قول خودم. قالب داشتم برای همین توتیا. بله برای همین توتیا قالب داشتم که همینجا فشار میداده موادش میگرفته. مواد این سنگ میگرفته همینجا. بله. جای اصلیش همینجا بوده پخته میشده. با هیزم پخته میشده مرتب. بله. بفهمید. بله ببخشید. بریم سمت آسیا. اینا خونه رو اینا خراب شدن. اینا رو خراب شده بله. اینا فروختن یه ذره به معدنیا. بله اون اینا رو فروختن. این معدنی‌ها اینا هم خریدن. بله اینا رو خریدن. همون قدیمی روستا بوده. روستای همیجان بله. مال 60 سال پیش ساخته شده. که اینم تخریب شده دیگه. بله اینا دیگه داره. البته خب دیگه مردم باکسازیش یه خورده گل کردیم چند سال پیش داره میخواد. هنوز نرسیدیم به آسیا. اونا تابونیه اون بعدی. بله. بله. بخش. خب ما کماکان با آقای طاهری در روستای همیجان به سمت آسیاب میریم. بله. الان ساخته که ما خودمون تر درست کردیم و دیوالا رو چیندیم و یه سری قدیم بوده. این کار من بوده که رو همش کردم. یه سری رو همش کردم. این سنگشه. بله. این سنگشه. این دولشه گندم خورد میکرده. بله. این گازشه. این گازش کم زیاد میکنه اینه. یعنی سرعت آب که میچرخه این کم یا زیاد سنگ بالا بلغول میکنه آرتا میکنه. این 7 متر ارتفاعش بلندی تنورشه. تنوری که آب میاد تویش. بله چرخ اون زیره که آب باید بزن پر را. بله بله. پیدایه؟ بله. این یه گوشش پیدایه. بله. سنگا رو ریختن تا اینجا سولاخ که میره تعمیر کنی هسته. بله. پس این آسیاب اگه آب باشه اگه آب باشه باید که این معبرش خرابه. معبری که این لوله ها رو گذاشتن جلوش باید آب از این تاشه بیاد بالا. باشه بیاد. حالا باید یه معبری براش جدا کنم بارندگی هم بکنه شاله رو میافته این کار. این انشالله. خودتون آسیاب میکردین آقای طاهری؟ خودم آسیاب میکردن گندم نم کردن نونشان خوردیم. یعنی آسیاب روستا آسیابان روستا شما. بعد از 60 سال آب دید دار من خودم رو سیستم ساختم وسیله‌اش اورنه رو هم کردم. آفرین درود بر شما. دولشان خودم ساختم. اینا کم زیادی دون ریزش بود اینجا اینو میتکون وقتی که آب اینا جور جور میکنه که دونه بریزه. بله. دیگه این میراث دری برسونشتیم درشو آجرش داده و میراث که اینجا رو حفظش کنه. حفظ کنه درست کنه. سنگا رو تا خراب کردن نبود. باید نو ساختیم. سقفش نو زدیم. سنگ چینی تنوره را 7 متر میره بالا ببینه. بسیار. بفرمایید. سنگ چینیش خودم کردن اینا را. این سنگا رو خودم چیندم که همش خراب کردن. این تنوره آسیابه. تنوره آسیایه و از اینجا آب سلخ هدایتش میکنه از اینجا میاد به قسمت این حوض شه. آره. آب بعد از اینجا از اینجا غلات داشتین یا چشمه بوده؟
نه آب چشمه این تو استخر جمع میشه. آها تو این استخر جمع میشه چاق سرش میدیم. اضافهش از اینجا باید بره پایین. از اینجا میاد وارد تنوره. ای بابا آشغالم اینجا تا زیاده. اینا رو باید تمیز کنم. اینا 7 متر ارتفاعشه. پایین نیم متر کار تنگی کار هسته که فشار آب زیاد بشه. ها پایین سولاخ اینجوری میره جلو شیب داره. شیب داره تگ کاره که سرعت آب زیاد بشه. آره اونو این به چرخش پورت شد دیگه سرعت 60 داره میدوستن. قشنگ ورتا همه میادن سیل میکنن. یزد اومدن چقدر جای اینجا رو واسطه‌ای هم. دیدم. مثلا که ابتداش کردیم همینجا را. آقای طاهری دست شما درد نکنه. سلامت بشه. آسیاب نشون ما دادی. در واقع اونجا چی بود؟ معدن توتیا. بله و اینکه امیدوارم این مشکلتون هم به زودی حل بشه. بله. و روستا رو بتونید حفظ کنید از بین نره. درود بر شما، درود بر شرف شما باشید. ببخشید که دارید این کار رو انجام میدید. سلامت باشید. خدا نگهدار شما.